که حضرت شیخ الاسلام 2 سطل غذا دستش بود از خانه. دیوانه کنی هر دو جهانش بخشی، دیوانه تو هر دو جهان را چه کند. یه سامسونتی هم میگه پول دلار کرده بود، اونا رو آورده بود پیش آجی. گاهی وقتا ما بزرگان رو میبینیم، شخصیت های بزرگ علمی و عرفانی رو میبینیم که سهولت ها آمده تو زندگیشون، به ظاهر یه سری چیزها رو الله به اونا عنایت کرده، به اونها داده. اگر نگاه به اون مرحله زندگیشون بکنیم فریب میخوریم. اگر میخوای بفهمی این بزرگ چطور شد که به اینجا رسید، یکم گذشته‌شو ورق بزن، 1 دهه 2 دهه جلوترش رو نگاه کن، ببین اون روزا چی بوده. یه زمان یکی از اساتید مکی زاهدان به طلاب میگفت شما امروز حضرت شیخ الاسلام رو دارید میبینید با این به هر حال چیزهایی که الله بهش داده، عزتهایی که الله بهش داده، مقام و مرتبه‌ای که الله تعالی بهش داده، ولی من یه روزی یادم میاد که حضرت شیخ الاسلام 2 سطل غذا دستش بود از خانه. خانومش این غذاها رو درست کرده بود، خود حضرت اینا رو به دست میگرفت می آورد تو همین مجموعه. طلابش 60-70 تا بیشتر نبود، غذا رو خودشون تو خونه پختن، خودشون می آمدن اینجا برای طلاب غذا میکشیدن. من اون روز رو دیدم. شما سهولت امروز رو دیدید، من اون گذشته پر مجاهده رو دیدم و این اگر از این دروازه مجاهده رد نمیشد امروز به اینجا نمیرسید. به هر حال هر بزرگی که به هر مرتبه ای رسید او بدونید که از کوره ای از مجاهدت ها رد شده. آن کس که تو را شناخت جان را چه کند، فرزند و عیال و خانمان را چه کند. دیوانه کنی هر دو جهانش بخشی، دیوانه تو هر دو جهان را چه کند. الله تعالی یه محبتی بسیار بالا از خودش رو به دوست خودش میده. اون موقع هم دنیا هم عقبا هر دو سرا رو الله بهش میده، اما دوست الله تعالی نه به این کار داره نه به اون، او الله رو میخواد و اون لحظه به چیزی دست پیدا کرده که دلش از هر چه ما سوى الله مستغنی شده. اون موقع او به یک غنایی در دل رسیده که این غنای دل باعث شده که اگر سلطان سنجر سلجوقی هم بهش میگه بیا مملکت نیمروز رو به تو بدم، میگه از وقتی از مملکت نیمه شب و راز و نیاز در دل شب با خدا خبردار شدم، من مملکت نیمروز تو رو به یک جو هم نمیخرم. دیوانه کنی هر دو جهانش بخشی، دیوانه تو هر دو جهان را چه کنند. یه زمان میگه نواز شریف در زمان همون ریاست جمهوریش در پاکستان آمد ملاقات حاج عبدالوهاب رحمت الله تعالی علیه. یه سامسونتی هم میگه پول دلار کرده بود، اونا رو آورده بود پیش آجی. بعد گفت اینا رو من تقدیم میکنم به شما، هر جایی که شما صلاح میدونید اینا رو میتونید خرج کنید برای خودتون، برای مرکز، برای نیازهای اینجا. اون زمان میگه مرکز قرض و قلم زیاد داشت، مشکل اقتصادی هم داشت. میگه حاج عبدالله صاحب اون سامسونت رو بست و اون پولها رو دلارها رو گذاشت جلوش، شروع کرد به دعوت دادنش و شروع کرد اون رو آماده کنه برای تشکیل. میگه نواز شریف گفت میدونی من جز شخصیت های سیاسی هستم، من رئیس جمهورم، تشکیل شدم برای من انقدر آسون نیست، نمیشه از من تشکیل بشم. باز حاجی میگه شروع کرد دعوت رو ادامه دادن. این هویت این امت، این تشخص این امت، امتی حضرت رسول صلی الله علیه وسلم نباید خودش رو با کارش، با شغلش، با حرفش، با مدرکش، با جغرافیای کشورش نباید خودش رو معرفی بکنه. اینا هویت ما نیست. هویت ما اینه، تشخص ما اینه که ما امت حضرت رسولیم، الله ما رو مبعوث کرده برای یک کار بزرگ و ما با این هویت که ارزشمندیم. تو قبل از اینکه رئیس جمهور باشی امت رسول الله، قبل از اینکه رئیس جمهور باشی الله تو رو مبعوث کرده که کار انبیا رو بکنی. میگه نواز شریف باز کیفو گذاشت جلو، گفت حاجی صاحب به خدا این پولا به این سادگی به دست نمیاد، خیلی پول زیادیه و
پشیمان میشید. میگه حاجی صاحب 2 مرتبه با یه خروشی سامسونتشو بس گفت والله قسم اگر این دعوت امروز منو قبول نکنید تو یک روزی پشیمان میشی. من دارم میراث نبوت رو بهت میدم، من دارم تو رو توی مسیری میندازم که هم دنیا و هم عقبای تو رو درست کنه. تو اگر پشت به اینها بکنی تو متضرر نمیشی. من پشت کنم به یک کیف سامسونیت پر دلار من ضرر کردم؟ بالاخره میگه در همون زمان ریاست جمهوری 3 روز تشکیل هم شد، بالاخره به هر ترتیبی بود. ببینید الله دیوانه کنی هر دو جهانش بخشی، دیوانه تو هر دو جهان را چه کنه. اون زمانی که هندوستان میگه مستعمره انگلیس بود، اکابر دیوبند اینا تلاش کردن تا اون کارخانه انسان سازی رو درست کنن. در کفی جام شریعت، در کفی سندان عشق، هر هوسناکی نداند جان و سندان باختن، جام و سندان باختن. از یک طرف تعلیم، از یک طرف تزکیه، از یک طرف علم نبوت، از یک طرف عشق و محبتی که میراث نبوته، تو این 4 دیواری که با کمال سادگی درست شده موج میزنه. از این کارخانه انسان سازی رجال وارد جامعه میشه. هر فردی که از اینجا فارغ التحصیل میشه یه فردی میشه تمدن ساز، یک فردی میشه که دنیایی رو متحول میکنه. شاگردان اینجا، یه شاگردش میاد به زاهدان، دزداب رو میکنه زاهدان. یه شاگردش میاد به رود، اون رو تبدیل میکنه به احناف خاف. اینا شاگردایی بودن که در ایران آمدن. شاگردی مثل مولانا محمد الیاس، شاگردی مثل شیخ الهند که در مقابل استعمار پیر انگلیس جنگید. اینطوری مجموعه درست شده اینجا. میگه انگلیسی ها حیران بودن که این مجموعه اون زمان یک دهکده کوچیکی بیشتر نبود به نام دیوبند، اینا چی کار میکنن؟